روحانی پدرت زنده است؟ پدر چی کار میکنه روحانی جان؟ کراچی دوام کار بوتالا میکنه در کراچی بوتال میاره میگیره با یک شب مادرم گرفته بود برده بود میگه برو یک شب کارت میشه میگه رفت یک شب گم شد. پدرت گم شد باز؟ یک شب گم بود بعد پیدا شد یک شب دگم گم شد. زندگی خراب سرم 20 سال میشه که پدر شوهرم پدر میکشه احتیاج میتاج همسایه‌داری مزدوری مردم خدمت مردم یک کنان و خیلی سختی پیدا میکنم در خانه میرم یک تنها از آدم خیلی خارج است خیلی احتیاج محتاج هستم خودم خیلی احتیاج هستم نان تول میکنم از خانه پلاستیک تول میکنم کاغذ تول میکنم کار یاد ندارم وظیفه ندارم کدام چی نداره که من بخش اولاده خطی چی کنم یک چیز را پیدا کنم خیلی یک تو نان و یک جواب پتی را به خیلی مینت به خیلی سنت پیدا میده خانه پدرم کنم احتیاج خانه پدر سفید موچیگری میکنه بیادر زنده این پول که گرفتی چی میکنی بچه؟ میگیرم گوار جور میکنم گوه جور میکنی؟ بسیار خوب. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بازم خداوند بی نهایت مهربان را سپاسگزاریم و تشکری میکنیم به خاطر همه نعمتهایش. دوستای عزیز، قسمی که شما در تصویر میبینید امروز در کنار یکی از فامیلای قرار داریم که خیلی ضرورت دارند. امروز ما به سروی کردن یکی از فامیلا آمده بودیم که همراهشان همکاری بکنیم. این خواهر عزیز در راه دیدیمش بسیار گریه و زاری کرد، بسیار مشکلات خود پیش کرد. حسین تفلکشان با ازار امید ارمان از ما خواهش کرد تا ما همراهشان همکاری بکنیم. ما امروز از یک ویدیو میگیریم و از شما خواهش میکنیم که در برنامه های بعدی با این فامیل محترم همکاری بکنین و ما را پل ارتباطی بسازین تا با این فامیل به نهایت مهربان همکاری کنین. لالای قندم نام چی است؟ روحانی. روحانی پدرت زنده است؟ پدر چی کار میکنه روحانی جان؟ کراچی دوام کار بوتالا میکنه در کراچی بوتال میاره میگیره با یک شب مادرم گرفته بود برده بود میگه برو یک شب کارت میشه میگه رفت یک شب گم شد. پدرت گم شد باز؟ یک شب گم بود بعد پیدا شد یک شب دگم گم شد. گم شد. مادر قند خوب هستی خودش؟ صحتت خوب است؟ میشه از مشکلات روزانه تان، از مشکلات زندگیتان و دوستا بگوین؟ زندگی خراب سرم 20 سال میشه که پدر شوهرم پدر میکشه احتیاج میتاج همسایه‌داری مزدوری مردم خدمت مردم یک کنان و خیلی سختی پیدا میکنم در خانه میرم یک تنها از آدم خیلی خارج است خیلی احتیاج محتاج هستم خودم شخصا همسایه‌داری در خانه ندارم احتیاج خانه پدرم و مینت و سنت اولادای یک کنان میکنم خیلی احتیاج هستم خیلی محتاج هستم خدا خودش میفهمم کارش من که نمیفهمم یکی در چی گناه گرفته خدا همون معاف کنه خیلی احتیاج هستم نان تول میکنم از خانه پلاستیک تول میکنم کاغذ تول میکنم کار یاد ندارم وظیفه ندارم کدام چی نداره که من بخش اولاده خطی چی کنم یک چیز را پیدا کنم خیلی یک تو نان و یک جواب پتی را به خیلی مینت به خیلی سنت پیدا میده خانه پدرم کنم احتیاج خانه پدر سفید موچیگری میکنه بیادر زاده تمام جنگ دعا و خانه بازی پدر میکشم مرده زنده کنم هیچ اولش معلوم نیست که در کجا هست در کجا نیست سیلا داده رفته یک بچه هم است یک دخترم است خودم است حیران مانده است کجا برم هر سو که دست من داده میتونه دست باز مادر قند کدام بچه کلان کدام اولاد کلان داری کار کنی؟ اینمی بچه کلانم است یک دخترم دروغ بکیدم از هم میدونم دروغ بسان میکنی هر کسی نه دیگه خودت گپایت قابل بر ما قابل باور است. اینمی بچه کلانم است دخترم از کلان باز روزگار زندگی چطور میکنی؟ چای صبح، نان چاش، گفتم از خانه نان تول میرم از خانه یک نان تول میکنم
سختی اولادم خیلی بر سختی سرم مشکل میشه. خیلی تیازی کس میده کس نمیده. بیرون کدر تصفانه میاد. پدر مادرم پیش سفید، پدر سفید، پدر کسی. هر کسی خدا دیگه. توکل به خدا. مادر قن انشالله ما حتما این ویدیوی تا با دوستا شیر میکنیم، همراهیتون همکاری بکنن. اما قصال اما خیلی زندگی خراب شده. بخیر باشید. اما اولادایمش کار سر کنه. دیگه کسی. حالا من چی کنم؟ دوستای عزیز، همراهی فامیل بی‌نهایت مهربان و فامیلی که بی‌نهایت مشکلاتشان زیاد است، لطفاً همکاری کنین. در برنامه بعدی حتما ما پیشتان میاییم. مادر قن تشویش نکنین. دیگه سلامت باشین. فعلا ما یک پول ناچیز خیر براتون میتیم، شما از این استفاده بکنین. انشالله در برنامه بعدی حتما پیشتان میاییم. دیگه توکل به خدا. درست است مادر قن؟ بچه که این پول بگی خواه از این شب یک خوب یک شروع جور کو، یک نان بخو. دیگه انشالله که در برنامه بعدی پیش میاییم. درست است؟ صحیح است مادر قن؟ این پول که گرفتی چی میکنی بچه؟ میگم پیاور جور میکنم. پیاوه جور میکنی؟ بسیار خوب. سلامت باشی مادر قن. انشالله حتما دوستا ویدیوی تا میبینن. به خاطر خدا، به خاطر از این تفلیتی خیلی زندگی پایش رو چه سرش پرشه کالا باش از خانه مردم طور میکنم اینیدش او زنکه داره خیلی احتیاج از پای زیمیز کلا نمید خیلی زندگی خراب الله مهربان است. مادر قن شما تشویش نکنین، حتما در برنامه بعدی ما پیشتان میاییم. دیگه فعلا شما را به خداوند بی‌نهایت می سپاریم. حتما تشویش نکنین، ما پیشتان میاییم. دوستای عزیز سلامت باشین، همتان اوقات خوش داشته باشین. خداوند نگهدارتان. بخیر باشین مادر قن. سلامت باشین.